داریم بخش برنامه زندگی نامه ویدیوی خانم صالحه واهب واصل ترتیب داده شده. نویسنده این متن آقای زلمه رزمی، نویسنده توانای کشور ما هستند و گویندگی این فیلم نطاق ورزیده کشور شریف فقیرزاده به عهده دارند که با هم یک جا به تماشای این فیلم دیدنی که سخن از بیوگرافی خانم صالحه واهب واصل است میبینیم و با معلومات خود درباره زندگیشون میافزاییم. باز هم به افتخار فاروق زرنگ و زلمه رزمی که زحمت کشیدن تحت بزنیم. شاعرزن با هنرهای گوناگون، نگارنده زلمه رزمی، گوینده متن شریف فقیرزاده، ساخت و ساز کلیپ فاروق زرنگ. صالحه واهب واصل با نام شعری واهب یکی از انگشت شمار زنان است که آوازه نام، فعالیت ها و آثارش با عنوان شاعر، نقاش، طراح و دیزاینر در عرصه های مختلف هنری، ادبی، فرهنگی و اجتماعی در گوش ها تنین انداز است. او در سال 1960 میلادی در دهبری شهر کابل چشم به دنیا گشود و تحصیلات ابتدایی و متوسط را در مکتب نیکبختی و لیسه زرگونه و تحصیلات عالی را با درجه موافق لیسانس در رشته تجارت و مارکتینگ در پوهنتون و پیداگوژی جای رئیس کابل و فرجام رسانید. صالحه واهب واصل از عنفوان جوانی آتش فراوان به هنر شعر و نقاشی داشت و با تشویق و پرورش شادروان پدر بزرگوارش الحاج محمد غوث واصل که خود اهل شعر و ادب بودند سود برد و توانست در مدت کوتاه برخی دانستنی های هنری را فرا گیرد و به شعر و شاعری رو آورد. اولین سروده شعری صالحه واهب وفای مکرر نام دارد و چنان با زبان شیوا، سلیس، ساده و دلنشین بیان شده است که به قول معروف از دل برمی خیزد و لاجرم بر دل می نشیند. بلال لبت می ز کوثر رسیده، بلال لبت می ز کوثر رسیده، به تنگ دهان شبنم تر رسیده، تبسم ز کنج لبانت به چشمم، ز شهر تمنا چو اختر رسیده. خانم واصل پیرو سبک ابوالمعانی می
دل و مولانای بلخ بوده، سبک هندی و خراسانی و کلاسیک را میپذیرد و سروده های شعریش در بردارنده انواع شعر و سبک های گوناگون است که بیشتر شامل مضامین متنوع اخلاقی و عرفانی می باشد. وی اشعار سفید یا نیمایی و اشعار زلالی، مثلث، مخمس و مسدس نیز دارد. مجموع گزینه‌های شعری و آثار ادبی خانم واصل شامل 32 اثر می باشد که 26 جلد آن اقبال چاپ یافته است که از آن جمله 18 اثر آن کتب رنگین وی است با نام‌های یار تنهایی، نوای دل، غزلیات عاشقانه، نوای جان، خوشه عقیق، شاخ نبات، نگین، جوهر، گوهر، زیور، در ناب، ناز خیال، فیروزه، انجم، زمرد، احساس، روح تبسم و عشق که با میناتوری و هنر کالیگرافی زیبا روی دیزاین‌های شرقی با همکاری خطاط و دیزاینر معروف کشور جناب عبدالتواب وهاب دیزاین و خطاطی شده است. 8 اثر دیگرش که در برگیرنده غزلیات عاشقانه، تصوفی، حماسی، احساسی و عاطفی در سبک‌های مختلف هندی، خراسانی و عراقی می باشد و همه از چاپ برآمده اند، عبارتند از مروارید گم شده، صفای دل، گوهر ناب، عالم یقین، بیکران عشق، فنای عشق، گداز درون و آینه بندان که همه کتب 8 گانه غزلیاتش می باشند. از خانم واهب آثار دیگری که آماده چاپند از این قرار است: گنج گمان، مجموعه 9 غزلیات، مجموعه اشعار سفید یا نیمایی، مجموعه مخمسات، مجموعه طرح‌های عاشقانه، مجموعه داستان‌های کوتاه به نام آتش سوزنده خاموش و مجموعه از مقالات وی. خانم واصل در سال 1989 میلادی نسبت وخامت اوضاع سیاسی و اجتماعی و ناامنی‌ها در کشور و ناچار سرزمینش را ترک کرده همراه با خانواده ساکن کشور هالند شد و تا این دم در هالند ماندگار است. او در غربت علاوه بر سرودن شعر و هنر نقاشی به کسب تحصیلاتش نیز پرداختند و در رشته های مختلف نرسنگ تا درجه کادر نرس، حسابداری کامپیوتری، دفترداری و شناخت کامپیوتر دیپلم های به دست آورده و بیشتر از 19 سال به حیث کادر نرس در برخی از شفاخانه های این کشور ایفای وظیفه کرده است. خانم صالحه از سال 2007 تا 2012 میلادی به حیث صفحه آرا و دیزاینر پوش و مدیر مسئول فصل نامه بانو نیز ایفای وظیفه کرده است و در پرباری این مجله وزین نقش بسزایی داشته است. همینطور تابلوهای نقاشی خانم واصل نیز از صلابت و زیبایی خاص برخوردارند که چشم هر بیننده را به خود خیره می سازند. چنانچه یک اثر نقاشی وی در سال 1978 میلادی در یکی از مسابقات نقاشی بین چندین کشور آسیایی در ژاپن مقام اول را کسب کرده است.
هاکزا نقاشی های خانم واسل در برخی از شهرهای بزرگ کشورهای هالند، آلمان و بلژیک به نمایش گذاشته شدند که مورد استقبال گرم تماشاگران قرار گرفته است. خانم واهب واسل در خلق آثار زیبای از دیزاین‌های دیجیتال هم دست بالایی دارد که نمونه های آن را در صفحه یوتیوب و پیکاسا در گوگل میتوان مشاهده کرد. خانم واسل همچنان با انجمنهای مختلف زنان چون روشن، شورای زنان، همیاری زنان، همایش اروپایی زنان، زنان همفکر اروپا، همبستگی زنان و نوای زن و با اتحادیه انجمنهای مهاجرین افغان در هالند، من حیث رئیس کمیسیون زنان با جمهوری سخن، انجمن پوهنتونهای جرمنی و افغانستان و سایر نهادهای اجتماعی و فرهنگی بین المللی و همچنان با وبسایت‌های مختلف چون افغان جرمن آنلاین، 24 ساعت، جام غور، گفتمان، نور، روزنه، عکیس و زندگی همکاری‌های بی‌شایبه داشته و خدمات شایسته و گرانمایه‌ای را به انجام رسانیده است که قابل تقدیر و ستایش است. خانم واهب واسل در سال 2012 میلادی به کمک و همراهی پسرش مسی وهاب شرکت خدماتی را در هالند ایجاد نمود که با شعار ما به غریب کمک نمی کنیم، غریبی را از بین می بریم با فعالیت آغاز نموده است. خانم صالحه واهب واسل در سال 2015 میلادی همراه با جناب قیس کبیر، یکی از متصدیان وبسایت افغان جرمن آنلاین، قادر به ایجاد یک دایره المعارف آنلاین زبان فارسی دری به نام قاموس کبیر افغانستان شد که هموطنان و همزبانان ما می توانند به هر نوع معلومات در مورد افغانستان از این مأخذ پربها دست باز داشته باشند. خانم صالحه واهب واسل علاوه بر 3 مدال طلا، 2 اوارد ادبی و 58 تقدیرنامه و تحسین نامه به تاریخ 12 سپتامبر 2015 میلادی توانست جایزه ادبی لقب استاد ادب دری را که توسط پوهاند سید خلیل الله هاشمیان، زبانشناس اکادمیک و استاد دانشگاه کابل پیشنهاد و از جانب 16 دانشمند، ادیب، ملک و شعرا و استادان زبان و ادب کشور در غربت منظور گردیده بود، در قالب تروفی کریستال از آن خود سازد. خانم واهب در بیشتر از 100 کنفرانس، سیمینارهای علمی و ادبی، ترنینگ و سیمینارهای اجتماعی و فرهنگی فعالانه اشتراک نموده و سرتیفیکت های آن را به دست آورده است. سعادت، سلامت، توفیق و سرفرازی های هرچه بیشتر این گرانقدر بانوی شاعر را آرزو می بریم. مسئول شورای مهاجرین کشور در اروپا یا در آلمان، خواهش میکنم تشریف بیارم و صحبت های کوتاهی که دارم درباره خانم واسل برای شما شریک بسازن و همچنان لوح تقدیر را آماده کردن که بعدا به خانم واسل اهدا خواهند کرد. دوستان عزیز، آقای سرمایه رسمی
نویسنده بسیار چیره دست کشور ما هستند، زحمات فراوان میکشند و به خاطر بالا ابتدا پولی ما همیشه هستند. برنامه نگینه ها را با ارسال مطالب نابشان واقعا مثل نگینه ساختن و مثل نگینه میدرخشند. البته به همکاری زلمه رزمی به افتخار همچو اشخاص در قطور جنامه بودنیم بکنیم آقای رزمی. زیر تاثیر میره به او خاطر اتایاد آمن میره که سلام بده. ما خانم ها و قایان نهایت گران قدره که در اینجا تشریف داریم. به همه شما عرض سلام و احترام دارم، عرض ادب دارم و همونطور که فرمودن تعداد کسایی که باید صحبت کنم زیاد است و ما کوشش میکنم که کمتر از یک دقیقه گپ بزنم و فقط تبریکات صمیمانه و قلبی خود برای خانم صالحه واهب واصل که دوست و همچنان در بخش شورای مهاجران همکار ما بودن در بخش فعالیت‌های اجتماعی و کمک با مهاجرین و پناهجویان افغان در آلمان. ما از اروپا نیستم، تنها مسئولیت در آلمان دارم، منتها همکاری با سازمان های مدافع حقوق پناهنده ها در دیگر کشورها هم داریم. صالحه جان افتخاری نه تنها در آلمان فعال هستند که با ما هم در آلمان همکاری داریم. آنچه که قرار بود که ما باید در موردش میگفتم گفتنی های خود در فیلم به عرض رساندم، لحاظا تکرارش لازم نمیدانم. فقط شورای مهاجران افغان بر ما وظیفه سپردن تا یک تحسین نامه ناچیز با عنوان برگ سبز تحفه درویش خدمتشان تقدیم بکنم و همچنان همین ویدیویی را که حال شما دیدین درست است که نوشته نارسا با قلم ناتوان ما بود، اما دستای هنرمندانه دوست نهایت گرانقدر من فاروق جان زرن ساخته شده بود که از اونا هم من سپاسگزار هستم. از صالحه جان عزیز خواهش میکنم که لطفا تشریف بیارن که من امی دیویدی از امی فیلم خدمتشان تقدیم کنم و همچنان امی تحصیل نامی را که شورای مهاجران با من سپردن برشان بسپارم. تشکر. به افتخارشان دوستای عزیز. آقای رسمی یک گفتنی دیگه هم دارن که خدمت شما تقدیم میکنم، بفرمایید. ما گفته بودم کمتر از یک دقیقه، مگر از امو شلایستم که یکی ما چارپنگ خواهد شد. میخواستم با استفاده از امی استش از دوست عزیز ما فاروق زرنگ که در فعالیت های جورنالیستیکی و هنری همیشه همکار ما در آلمان هم بوده و نه تنها در افغانستان یک جورنالیست فعال، فیلمبردار، عکاس افغان فیلم، فیلمبردار رادیو تلویزیون بودن، کارهای بسیار ارزشمند دارن. یک توفگک ناچیز برشان ما دارم که از صالحه جان عزیز خواهش میکنم که با دستای خود امور برشان تقدیم بکنه. زرنگ عزیز یک لحظه خواهش میکنم تشریف بیارید. سپاسگزار. تشکر. ضمناً یک تحسین نامه شورای مهاجران افغان برشان به ما وظیفه سپرده که برای زرنگ عزیز بسپارم. میخواستم
با استفاده از این موقع از دوست و همکار عزیز ما قادری عزیز که از آمبورگ تشریف آوردن و قادری عزیز ما البته که یکی از بنیانگذارای شورای مهاجران افغان بودن به او خاطر من فکر میکنم تقدیمش به دست از اونا میزه و کمی چیزا منابطن ازشان خواهش میکنم که تشریف بیارن. دفتنی بود ما فقط میخوایم بر خار واسه یک کلمه بگویم زیاد نه ما به همچون خانم ها در روز جامعه عقب نگه داشته افغان افغانی ما ضرورت اشد داریم چی در اروپا صدای خدا بلند کنن چی در داخل افغانستان و از هر منطقه جهان که باشیم ما به شما افتخار بزرگ داریم تبریک میگم بر همه از شما بگم دوستای عزیز احمدشاه قادری مسئول مجتمع افغانها در شهر هامبورگ هستند و کس هستند که مدت 10 سال متواتر جشن تابستانی افغانها را در شهر هامبورگ برگزار می کنند و در پولیش فعالیت های بسیار زیاد دارند در سرتاسر اروپا که برتان می بالیم افتخار ما هستیم صحت و سلامت باشیم محترم عارف داوی توفیه دارم که خدمت خانم واصل تقدیم میکنن بفرمانیم صحبت کنیم خب ما زیاد گفت نمیزنم ما همین توفیه دار چیز برشان دروش کردیم از طرف خودم چون این دهی خودش اصلا دلشش دارم و علاقهشان رو دارم و ما کوشش کردم که فضای افغانستان آنلاین و همین یک فضای شاعرانه باشه بتونه و همچنان در کلی فضای شاعرانه و ایوات کلام پر استفاده کرد که یعنی در قدیم ها زمان کم کوشش کردم تغییر بدم که یعنی زمان آل و آینده رو با هم یک جور شاعر ممنون کنم که باشم ممنون کنم که باشم بسیار زیبا از شما یک دنیا تشکر اگر دوستای عزیز ما تحایف را آماده کردن تا خدمت خانم واصل تقدیم کنن اینم یالو وقتش است بفرمایید خانم عزیزه عنایت شاعر چیره دست کشور ما بسیار خوش آمدین خوشحال هستم از دیدنتان عرض سلام ادب خدمت همه دوستای عزیز فقط من میخواستم به یک کلمه بگویم که جای کدومت شامخ باد شادخت عزیز بانوی عزیز بسیار زیاد تشکر از شما از لحاظ همیاری زنان افغانستان توفیه دارم که خدمت خانم واصل تقدیم میکنن گفتنی هم داریم بفرمایید دوستای عزیز گرامی همتان به شب زیبای خوش آمدید میگویم ساله جان در پاروی که یک شاعر و یک زن مبارز فعال حقوق زن است و همکار نهاد همیاری زنهای افغانستان است و میخوایم ما امروز از یک اوارد کوچک از طرف نهاد ما تشکر کنم از پیشان و ناگفته نمانه یک موضوع بسیار مهم میخوایم بگویم که در اکسپو 2015 به ابتکار همی بانوی مبارز بود که افغانستان در بخش 104 کشور در اونجا اونا اشتراک داشتن و امکانات از این نداشتن که از افغانستان یا گروهی رو بیارن که افغانستان یک چهره بدون از جنگ در اونجا نشان بده برای جهانیان امی بانوی عزیز با همکارای ما بود که با ابتکارایشان، با هنرشان، با شعرشان، با اشعارشان افغانستان رو در مقام دوم رسان در سر تا سر ایتالیا در کارها در تمام تلویزیون ها بنشت دازیم و آخر که من افتخار میکنم که همچه بانوهای با تمام شما افتخار میکنم تمام بانوهای عزیزی که در هالند هستن خوشبختانه که فعال هستن و خدا را شکر میکنم که در حیاتشان ما از اینا قدردانی میکنیم با
باید در حیاتشان قدردانی شود، نه یکی بعد از اینکه گذشت. امروز افتخار دارن ها دماری زن افغانستان که از ساله جان با خارا سیب پرودکشن با باختر سیب با آقای سیاهاش امروز ما تجلیل کردیم. افتخار، خوش آمدی ساله جان، مرحبا، همیشه متفاهم باشین، همیشه مبارز باشین، قربانتان. و ای عدیر را میخواییم که دکتر سیب یکی از عزیزان و بسیار زمو فرنگی ها و فرختگاه عزیز ما از شهر المیره که اقیار سیب جایشون خالی است، اونا اینجا تشریف ندارن، اینا با دستای بزرگوارشون ای را به خدمت صالح جان تقدیم کنن. میخواییم بگویم که استاد عزیز پیروزی در تمام عرصه‌های زندگی برتان میخواهیم و قله های شامیخ پیروزی نصیبتان باد. یک دنیا یک دارم تشکر از تمام دوستایی که لطف میکنن و بر من این عزت و این محبت میتن، جدن ما برشان کلام ندارم که تشکر کنم. یک دنیا یک دارم تشکر از شما. خانم فرزانه فتانه مقتدر، دستگل زیبایی را تهیه دیدن موسا مقبول، بفرمایید شما. خانم غزاره افت هم دستگل زیبایی را تهیه دیدن موسا زیبا، سلامت باشین. نام خدا گلار امشب از کدام را میرین سالیه جان؟ گلای زیبا سکینه جان قاسمی لطف کردن بسا گل زیبا را تهیه کردن، تشکر از محبت همه شما. سلام به خدمت تمام هموطنان عزیزم، تبریک میگم از طرف انجمن فرهنگی مرکز فیض محمد کاتب در هلند. من یک از نمایندگان انجمن هستم. این شب بسیار خوشگوار و خدمت سال بانو تبریک میگم، موفقیت بسیار شما رو خواهانه. خوبان شما دیگه تشکر زنده باشه. طرف همایون برکی میگن توفی هالند از پنیر و گل، بسیار مقبول. یک کارتن پنیر. خانم خدیجه برکی، مسئول کدام انجمن هم هستی؟ خدیجه برکی هستم. خب سلام و عرض ادب دارم. خدیجه برکی هستم، مسئول کمیسیون خانمایی انجمن میهن شهر اوسترال که در اصل آقای جاوید کاکر قرار دارم. تونا نظر با مشکلات روزمره نتوانستم بیان که سلامایش برتان تقدیم میدارم. اما دوباره سالیه جان زیاد گپا دارم نمیزنم، کلاگی گفته رفته باشه که باست برای خود شخصی بگویم. اما واقعا افتخار میکنم سرشان که امروز من در پالیشان هستم و واقعا لحظه و لحظه هر نظره که دارم همیشه همراه سالیه جان در تماس بودیم. تشکر از توجهتان. بر سالیه جان موفقیت های بیشتر و بیشمار خواهانم. تشکر از شما عزیزم، بسیار زیاد تشکر. ما از جرمنی آمدیم و یک سرتیفیکیشن به خانم واصل واقف دارم. خانم جمیله زمان انوری اولین رئیس همایش اروپایی زنان افغانستانی است، توفیر خدمت خانم واصل تقدیم میکنن. مادر نتاقان افغانستان خانم جمیله انوری که ما که از شاگردای بسیار کوچکشان هستیم، افتخار وطن ما هستن. تشکر عزیز من. من هر کدام شما را که میبینم واقعا بسیار خوش میشنم و برای سالیه جان طول عمر، صحت، سعادت و خوشبختی های زندگی آرزو دارم و میگم که سالیه جان شعرت همیشه جاری باشه.
قربان سر شما، قربان قدمهایتون، یک دنیا تشکر، زنده باشین. صدای آشنا و ماندگار جمیله زمان انوری، صحت و سلامت و عمر طولانی بر شما آرزو میکنیم. قربان شما. آقای کریم تنویر هم تحفه را آماده کردن تقدیم میکنن. دوستای عزیز سلام عرض میکنم. بر ما امروز جای بسیار افتخار است که خواهر عزیز ما شاعری که همیشه در پهلوی ما بوده از زمان ایجاد تنویر فیلم و اتحادیه سینماگرای اروپا ما را همکاری کرده، بخصوص در سریال آخری که به خاطر مردم ساخته شده به نام از سلطان تا پشک. البته این نامش بر مردم، بر کسایی که در افغانستان خیانت کردن یک نقطه بسیار اساس است. من تشکری میکنم که اینا در مزار شریف بودم، برشون تلفن کردم، زحمت کشیدن و امروز به نمایندگی از تمام هنرمندای سینما و این دخترای عزیز ما که در پاروی ما هستن که همیشه قهرمانا بوده، گروپی هستیم که همیشه صادقانه کار میکنیم و همیشه در پاروی ما بخصوص این شاعره بزرگ بوده. ما فقط یک توفیه بسیار ناچیز البته نام خدا نشته کردیم بود بعدا میره بخانه از طرف تنویر است و دختر عزیز ما از آلمان برشان توفیه بوده. تشکر آقای تنویر از محبت شما. یک دقیقه بفرمایید. من هم به نوبه خود این روز پر افتخاره به خانم صالحه جان و با تبریک عرض میکنم و این یک تحفه بود از طرف شرکت خودم، شرکت الکریم، براتون امروز تبریک میگم. بسیار زیاد تشکر تنویر از شما لیلا جان و لینا جان. اگر اشتباه نکنم آقای درانی، آقای درانی هم گفتنی کوتاهی دارن، بفرمایید. سلام و عرض ادب به تک شما عزیزان و قلمدانستان، شعرا و نویسندگان و خصوصا برای خواهر عزیزم صالحه جان و همسر خواهر عزیزم شانسی. با افتخار این روز که کتاب از اینا و کتاب های از اینا چاپ شده و با قله های بلند فرهنگ و دانش و ادب اینا رای آمن، ما اینا را تقدیر و تحسین میکنیم. ما هم یک بنابه خود تقدیر نامه ای از طرف ریاست سینماگرای اروپا تهیه دیدیم که اگر تقدیمشان میکنم با امید پیروزی ها و موفقیت بیشترشان. بسیار تشکر دارم ایساب، یک دنیا ارگالم. فرشتگان نوری هم تحفه را آماده کردن خدمت خانم واصل تقدیم کردن، تشکر میکنیم از شما. خانم فوزیه میدرا از شان خواهش میکنیم، نطاق ورزیده و شیرین کلام و خوش کلام ما. خانم فوزیه میدرا، ما بسیار خوشحال هستم که باز یک بار دیگر خود در جمع شما عزیزان میبینم. از بزرگی خوانده بودم که خوشبخت کسی است که دوستای خوب و کتابهای خوب داشته باشم. ما از جمله خوشبخت‌ترین هستم که خانم صالحه واهب عزیز هم خودش دوست خوب است و هم کتابهای خوب دارم که ما خوشبخت هستم از آشناییشان و از بودن در کنارشان. ما تمنیات، تبریکات و ارادت خاص خود به خانم صالحه جان واهب عزیز تقدیم می کنم و حرکت های هرچی بیشترشان را می خواهیم، ولی می خواهیم که در بعد از محبت پیام اتحادیه فرهنگی افغان دنمارک گلخوشه ها را می خواهیم که برشان بخوانیم. آنانی که علم محبت ها و دوستی ها را بر قلب ها برافراشتند
همیشه به یاد میمانند. و بانو واهب عزیز یکی از این علمبرداران در سرزمین غربت است. پس جا دارد تا تبریکات و شادباش های اتحادیه فرهنگی افغان دلمار گلخوشه ها را از حضور مهربانشان با ارسال پیام ابراز نمایم. اتحادیه فرهنگی افغان دلمار گلخوشه ها و هیئت مدیریان و مسابقه نهاد دوست و همسو و همتراز یکی از کانون های فرهنگی در داخل و خارج کشور مسلط دارد که از فراورده های ادبی شما با طی سخن نکوداشت صورت میگیرد. ماندگاری شما را از خداوند مسئلت داریم و برای تان سربلندی و عزت میطلبیم. امید است بیرقی را که برای هنر و ادب و فرهنگ کشور عزیزمان افغانستان بزرگ برافراشتهاید هرگز رنگ و روی زمین را نبیند. بمانید و بسازید تا فرهنگ غنامند کشور ماندگار بماند. اتحادیه فرهنگی گلخوشه ها نیز تمام تلاش خود را برای کارهای فرهنگی و از با امانتداری و صداقت انجام داده و از فرهیختگان قدردانی میکند. با حرمت فراوان میلاد شریف مؤسس و رئیس اتحادیه و هیئت اتحادیه افغان دنمارک گلخوشه ها و هم خودم. وست تو حاصل نشد مردم واهب حسرتان. وست تو حاصل نشد مردم واهب حسرتان. وقت من که شد چمویم نیست در خاطر برم. اوچک ولی با نهایت اخلاص. تشکر از شما ایمانده. بسیار تشکر میکنم از دوست و همکار نازنین و فریبا جان نازنین که بعد از سالهای سال میبینمشان یاد روزهای طلایی کار زیر یک سقف یک عمر کار با نهایت اخلاص صمیمیت و خوش آمدید میگمشان به شهر ما. امیدوار هستیم که با بسیار خوشحالی بخیر از اون سفر کنیم. تشکر ممنون. بسیار تشکر بانوی خوشکلام و خوشسیما به افتخار فوزیه میترا. دوستای عزیز همه طور بیشیما کف میزنیم. بله استاد وکیل نشاط خوش آمدیم، بفرماییم چشمای ما روشن. بسیار تشکر. که یک معذرت بخوایم به خاطر از اینکه بانوی مهربان بر هر جای ما بار سوم است که میبینیم خاطر است. اما از آثار از اینا، از کارکردهای فرهنگی از اینا، از افتخارات از اینا ما واقف بودم. خواستم که از اینا یک تندیس بسازم چون ما عادتیم است که ما مرده پرست نیستم. از کسایی تندیس میزنند که اونا سرشان بسته تنشان میرزه و خدمات ارزشمندی به جامعه افغانستان کردن. و یکی از اون جمله همین خانم مهربان عزیز است و اینا را ما ندیده بودم قبلا. از طریق فیسبوک همه قرار عکس از اینا را گرفتم. بعد از برنامه وزین شما مسابقه پیدا داشتین از اون هم رو در ثبت کردم. یعنی برای یک تندیسگری که افتاد در 40 سانتی یک مجسمه بسازه برای این مشکل است که آدم رو نبینه. خب من همه حال به این جلت کردم چی کدیم باز تماس گرفتیم. بالاخره ما اینا رو از طریق فیسبوک دیدم با اینا چون یک خانم بسیار عزیز است خواست پیش من در پراگ بیاید. گفتم نه من نمیخوام شما اینجا تکلیف ببینید، من میام در آلند. در آلند اینجا فرزندای من از دکتر فرید نشاد، دکتر نورآمد نشاد و تقریبا در 120 کیلومتری از اینجا در اونجا است. باز اینا تشریف بردن پریروز پریروز یک دروز کنید پیش پریروز. بار اول اینا را برای 2 سال دیدم. اینا تندیس خود دیدن چی بود؟
چطور بود شما قصه کنید؟ واقعا استاد یک زحمت فوق العاده کشیده بودن و تندیس مرا من اصلا خودم چشمایم باور نمیکرد که من خودم میبینم که در پیشروی خود مانده شدیم. بسیار لطف کردن، قربان دستایتان، زحمت کشیدین و از قدر رای دور او تندیس با او بزرگی و عظمتش آورده بودن به اینجا در حالان و امروز با چی اتفاق افتاد؟ وقتی که من از این طرف حرکت کردم به موتل اتفاق همی تندیس از این کارتن افتاد و پارچه پارچه شد. من معذرت خواستم از اینا، من گفتم خیر باشه یا زنده صحبت باقی در آینه، شاید در محافل سالگرد از اینا اشتراک بکنم و بازی تندیس تحبیل بکنم. خوشبخت هستم که باز در این محافل باشه کنی شما اشتراک کردم. آقای رزمی لطف کن بگیم، آقای رزمی شاید است که اینا تندیس از طریق فیسبوک دیدن. کوشش میکنم که بهترین توفیه یک نگارگره که او عبارت از تندیس هست برشن تقدیم کنم. دیگه لطف کردن آوردن، متاسفانه که تسان میکنم که اختیشان تلف شد. به هر صورت ما شاهد هستم، دیدیم و ما هم به سهم خود ازشان سپاسگزاری میکنم. تشکر ممنون. بازم یک دنیا تشکر میکنم دستای استاد پاورسم، احترام میبوسم، بسیار تشکر. یک دنیا همی که زحمت کشیدن، خوب که نصیب قسمت نبود، شاید بخیر دفعات دیگر. بسیار تشکر محترم وکیل نشاط، صحت و سلامت باشیم. خب دوستان عزیز، یک برادر ما این امیجا تحایف بدست شست، من نمیفهم که صرف کدام انجمن یا شخصی شما اهدا میکنیم، کدام توفیه است؟ اسم شما؟ دوستای عزیز، من سلیمان لمر هستم. یک تقریب من از خانوم زرگانه جان ولی از هامبورگ آوردن که ستاد انتخاباتی فکر میکنم در کابل این تقریب من را برای استاد دادن و یک پیام دهم برای از طرف آقای سمل کارمند. پیامش بسیار طولانیست، وقت گرفتم میشه. من فقط خواستم از هم بزرگ میگه می شود پروانه شد و بر سر هر گل نشست، اما بهتر است که مهربان باشیم تا بر هر دل نشست. استاد عزیز برای من صفت یک مادر داره، خواهر داره، پدر داره و من خواستم امروز از این عزیز نازنین، یک مادر هم میتونه استاد باشه، راهنما باشه و من خواستم بر استاد گفتم اگر اجازه خودشان باشه، چون ما با افغانستان کلان نشدیم، مکتب نخوندیم اینجا، اما خواستم برشان بگم که استاد ادب دری اگر خودشان رو حسی یک مادر و اگر استاد قبول میکنن، من میخوایم رسمی شاگرد استاد سلیجان بها باشم در گویش و الفاظ و برای بهبود کارهای خودم که انشاءالله بتانیم افغانستان از پنجره مهربانی نشان بکنم. ما به عنوان یک مادر اگه استاد ازشون تقاضا میکنم، اگه خودشون استاد قبول میکنن، به صفت مادر بزرگوارم سایشان رو میبوسم و به صفت استاد میخواییم از پیشان بیاموزم. بسیار زیاد تشکر. بسیار زیاد تشکر میکنم سلیمان جان. المر واقعا یکی از ژورنالیستای آزاد بسیار مهربان و پرلطف که همیشه به ما یک ارادت و یک احترام خاص دارن. البته احترام متقابل است، اما قدر که بر ما عزت و حرمت میتن، اما قدر عزت و حرمتشان بر ما بالاست و مثل یک برادر، مثل یک پسر، مثل یک دوست بسیار نازنین، بسیار دوستشان دارم و بسیار ازشان تشکر میکنم. یک دنیا تشکر ای که من بان شما لایق از این میبینین که شما پیش ما به حساب خودتان شاگردی کنین، ای بر من یک افتخار خود بود. تشکر، خواهش میکنم. خانم واصل، مادر جان خانم صالحه واصل هم تشریف آوردن، محبت کردن، گفتنی دارن.
بسیار خوش آمدین خانم واصل، بفرمایید. سلام های خدا بر کلگی میرسانم، کلتان خوش آمدین. بسیار زیاد تشکر از لطفتان، از بیروانیتان، از دوستیتان که امرای سالیه جان کردین. دیگه بسیار زیاد تشکر. یک دنیا یک جهان، هر کسی که از رای دور آمده یا از رای نزدیک آمده یک دنیا تشکر. و توفایی که آوردین برش لطف کردین، عزت دادینش، یک دنیا تشکر. دیگه ما چیزی گفتنی زیاد ندارم. من یک مادر بیچاره هستم، مقصد که بسیار زیاد تشکر از میکنم از کلتان. دیگه باید ما افتخار میکنم و شکر که دخترم یک قشب که یک دوست پیدا کرد، یک خور، مادر، بیادر، پدر پیدا کرد. بسیار زیاد تشکر میکنم از کلتان. دیگه گفتنی ندارم، بسیار زیاد تشکر. خون امی مادر است که در رگ‌های ماست و شیر امی مادر است که مرا به این نقطه و ایده مقام رسانده. ما ازشان تشکر میکنم و ما افتخار میکنم که شکر که دختر امی مادر هستم. خدا کرد عزت و تکریم عطایش، خدا کرد عزت و تکریم عطایش، بهشت از زیر قدوم و رضایش. با افتخار همه مادران عزیز. از محترم داوود محمودی خواهش میکنیم صرف یک تشکر کوتاه دارن، تشریف بیارن. بله، که خانم صالحه وهاب واصل ازشان سپاسگزاری میکنن به خاطر کمک هایی که با محفل امشب ما کردن. آقای محمودی بفرمایید. دوستان عرض و ادب احترام دارم خدمت همگی شما. آمدن همگی شما را در محفل پرشکوه امشب از صمیم قلب خوش آمدید میگم و خدا کنه که سال آیندان بتونیم و این روز باز هم تجلیل بکنیم. تشکر از شما. آقای داوود محمودی را ما قلبن ازشان تشکر میکنم که امروز یکی از حمایت کنندگان بزرگ این محفل جناب محمودی هستند. و در پولوی از این که دوستای دیگه به حساب اعانه دادن و همچنان سپانسرهای شدن برای محفل ما، اما جناب ایشان واقعا یک بخش بسیار بزرگ از این محفل عهده‌دار شدن که ما واقعا قلبا خودم و همچنان تیم کاری ما به نمایندگی از تیم کاری از شما یک دنیا تشکر میکنیم. واقعا موفق باشید و شفای عاجل برشان آرزو میکنیم. سرودن آهنگای ناب هنرمندان عزیز و همچنان تقدیر است که از طرف کمیسیون که خانم واصل در رسش قرار دادن و همچنان از آقا حاجی جان اسدی که از آلمان آمدن خواهش میکنیم که شعر زیبای خانم واصل ما واصل به ذکر ما بگیرن. بفرمایید. با تقدیر سلام های گرم، حاجی اسدی یکی از دوستان و علاقمندان اشعار خانم واحد واصل. امروز زیر نام عشق‌گذاری محفلی که برای این بانوی ادیب و شاعر توانا برای انداخته شده به دلیل است که قلم خانم واحد عشق را تنها در زیبایی ها و باغ و بستان و عور و پری بیان نمی کند، بلکه این قلم بیانگر واقعیت ها و درد میلیون ها افغان بلاکشیده در سرزمین ما هم هست. من یکی از اشعار سالیه جان را برای تان برگزیدم که به اصطلاح عشق را به زور از چشم امنوی قوی بیرون می کند. نام شعر است ای قلم. ای قلم از آتش جانم نبیست، ای قلم
از آتش جانم نبیز، از تنی پردرد و بریانم نبیز. سیل توفانزایی چشمم را بنوش، اسرت چشمان گریانم نبیز. در زبانم قفل خاموشی زدهن، در زبانم قفل خاموشی زدهن. شو زبانم احچی میدانم نبیز. بی کسی ها خصم جانم گشته هست، تو کسی من باش ارمانم نبیز. شد گری فریاد آزادی بدل، شد گری فریاد آزادی بدل. نالش و لطف نیستانم نبیز. ای چو هیچم اوید گم کرده هم، نام عرف پایین از شانم نبیز. زنده یک نشم روانم کشته هم، زنده یک نشم روانم کشته هم. ای قلم این قتل پنهانم نبیز. می خلد در پای من خار از خودم، می خلد در پای من خار از خودم. من که خونم خود بریزانم نبیز. از خودم بیگانه و غیر از خودم، بی ثباتی های وجدانم نبیز. پرده ایمان بر سر می کشم، پرده ایمان بر سر می کشم. پشت پرده کفر عریانم نبیز. پای در بندم در این غربت سرا، از دیار دور ویرانم نبیز. ای قلم واهب به پایت سر نهد، ای قلم واهب به پایت سر نهد. باز کن لب این که انسانم نبیز. تشکر از توجه شما. اعضای کمیسیون آماده هستن و رهبری خانم مرضیه جهش. بفرمایید، میخواین تقدیری از خانم واهب داشته باشند. بفرمایید. خواستم سلام های خود را خدمت حاضرین محترم تقدیم میکنم و به نمایندگی از انجمن خانم های اتحادیه سرتاسری که خانم سالا واهب وصل در اصل دینا هستن، از تشریف آوری هر یک شما که قدم رنجا کرده و با ما امشب این پروگرام یک جو میبینید، همیاری میکنید، افتخار بخشیدین بر ما، اظهار سپاس میکنیم. من بسیار دیگه اینجا نشتای زیاد داشتم، اما از اینجایی که وقت پروگرام کم است و از همه هیچ میگذاریم و تنها ما آوار داریم به اینجا برای صالح جان لب تقدیر و یک توفیز که ما از محترم آقای شاپور دعوت میکنم که اینجا بیاین نمی لب تقدیر برای خانم واهب واصل تقدیم بکنن. صالح جان، هم شما و هم آقای شاپور. و اتحادیه انجمنهای افغان در هلند هم از کارش، از همکاری فرهنگی که با ما دارن انجام، هزار سپاس و امتنان قدردانی میکنم. برگ سبز تحفه درویش کمیسیون خانمها را اینا رهبری میکنن، همو کمیسیون به پاس خدمات ارزشمندش، به پاس از اینکه همیشه یک کمیسیون جمع نگاه کرده، موافق بسیار خوب فرهنگی را لازم معلوماتی در شهرهای مختلف سازماندهی کردن، یک لوح تقدیر و آوارد فرهنگی را از نام این کمیسیون برای خانم آماده ساختن که من منیس رئیس اتحادیه انجمنهای افغان در هلند برش تبریک هست میکنم. با امید موفقیت های مزید و بیشتر و بیشتر و بیشتر و با امید این قلمی از همیشه پررنگ باشه و ده ها اثر فرهنگی را دیگه به جامعه و
نیازمند افغانستان که نیاز داره برای انکشاف و برای تداوم بنویسد تا اینکه گیره های بسته لایه‌های اجتماعی جامعه افغانستان که هنوز هم نیاز به کاوش داره، نیاز به این داره که در اونجا نکاتی که تاریک است باید با داشته های فرهنگی دانشمندان عزیز تکمیل شود. برای ازو هم توان بیشتر میخواییم که در این زمان در پاروی هم کاری فرهنگی قلب دارم پرهنگ باشه بود. تشکر. بسیار تشکر میکنم از تمام اعضای کمیسیون و از شکر جان که این لطف کردن و این قدر کردن. به اجازه تنمی گلم میخوام برمموندیم بینید چون تا هامبورگ برام خوش میشه و نمیخوایم پش مرده شود. میخوایم که را اولین معلم امشب در گلدان بگذارم تا چند روزی که طرفش سعی میکنن یکی از شاگردهایش به یادش بیاید. برای آمدنت شاخه گل دارم، برای رفتنت قطره اشکی. چی با شکوه فرا میرسی، چی بی خیال سفر میکنی. صحت و سلامت باشی. تشکر میکنم اول که لطف کردن اعضای کمیسیون خانم ها و دوم که برای من این شاید یکی از بزرگترین تحفه‌ای باشه که از وطنم است و از چی میگن دوز خانم های افغانستان است. برای من واقعا قابل جای افتخار است. تشکر میکنم. یک کف واقعا محکم هستم. محترم حسین ریاض هم صحبتهایی دارد. با تشکر از کمیسیون زنان، صحت و سلامت باشید و در کارهایتان برتان موفقیت آرزو میکنم. درود و احترام به حضور مبارک شما فرهنگیان فرهیخته، شعرهای گرام، نویسندگان، هنرمندان و هنردوستان عزیز و ارجمند. سلامی چون بوی خوش آشنایی بدان مردم دیده روشنایی، سلامی چون نور دل پارسایان بدان شمع خلوتگه پارسایی. در قسمت شعر، در قسمت نوشته های استاد صالحه واهب واصل عزیزان چیزهای گفتن، من به احترام عزیزان دیگری که میخواهد عرض ارادتی داشته باشن سخن به همین جا ختم میکنم. برای استاد صالحه واهب واصل
از خدای بزرگ همیشه صحت و سعادت آرزو میکنم و برای ما از درگاه خدا آرزو دارم که این غنیمت بزرگ فرهنگی را برای ما سالهای سال داشت عنایت فرماید، طول عمر و صحت و کامیابی نصیبشان بفرماید. با عرض حرمت و احترام خدمت شما عزیزان، تشکر از حوصله مندی شما. با تشکر از محترم حسین ریاض. بیا پیش از اینکه آهنگای خود بخوانیم، از مبرور جان ما خواهش میکنیم که نزدیک ما بیاین و همچنان از صالح جان ما ما امی توفیق خود برش بدیم، باز موسیقی رو شروع کنیم، یک ذره سمدان بلند شود، تبلام یک ذره بلند بنوازد که کل دوستایی که در آخر سالون هستن صدا رو صحیح بشنوند، یک ذره ما بلندتر بخوانیم، بلند گپ بزنیم که شما خسته نشید. مولا میشه کنم دوستای ما کم میشن صدا را. ما بلا جان ما کجا هستیم؟ لطفا تشریف بیارید. صالح جان واها جان خب یک ذره صالح جان بیا دیگه که نقل مجلس ما همشه خود تستید، خود کوزه و خود کوزگر و خود گل. برنامه را چهار ماه پیش صالح جان به این طرف است، چهار ماه پیش ما در دوی البته که زیادتر از چهار ماه میشه دوم می کنسرت به خاطر روز مادر در شهر هارمن داشتم که سرپرایز باشه برای دوستا. آمدم کورس آموزش موسیقی خارا که میخواستن موسیقی یاد بگیرم و من تقریبا یک ماه یک کنیم ماه همراهشون موسیقی کار کردم که حالا یک صدا باید سرش بخوانیم، یک صدای خود باید بکشنم میشه. اولین کتابی که من ورق زدم اما تو تصادفاً یک شعر آمد که دل من بسته به یک لحظه دیدار تو شد و اونجا ارمنیان پیش بود اما تو یک هوا آمد دل من بسته به یک لحظه دیدار تو شد در جمع هرچی که زیباست خریدار تو شد. همون جنگ این طرز ساختم و بسیار همین کلماتشان قدر زیبا بود که جای خود در میلودی پیدا میکرد. جناب بختیار جلال گفت که بیا یک چیز یک فکر در کریم گشتن که برای صالح جان یک برنامه جور کنیم، یک برنامه که از تمام کارکردهایش از تمام اشعار زیبایش یک یادآوری شود. خدای ناخواسته خدای ناخواسته یک وقت نباشه بازو وقت آه و حسرت و افسوس چی به درد میخوره. مثل صالح جان شاعرای بزرگ دیگه داریم که در زندگیشان در حالت حال که زنده هستن ما قدرشان رو بفهمیم، قدرشان رو بداریم. بیک یک برنامه جور کنیم. در این برنامه که امشب شما آمدید تشریف آوردید از راه بسیار دور، زحمت اصلی را خدای صالح جان کشیدن که واقعا قابل قدر است. تمام دوستای صالح جان شو تشریف آوردن و شخصیت های بسیار بزرگ فرهنگی که بازم یک بار دیگر جایش است از کلتون تشکر کنم که قدم رنجه کده آمدین، زحمت کشیدین. اگرچه این برنامه یک ذره کمی ها و کاستی های خود داره اما همی که جمع شدیم در کنار صالح جان این بسیار جای شکر است و افتخار است و جایی که بسیار کلان است. بسیار زیاد تشکر از کلتون و توفیه ناچیزه که خارا پرودکشن و تیم بسته خارا پرودکشن که یک جایی کار میکنه یک توفیه داریم که توسط محبوب الله جان محبوب برای صالح جان تقدیم میکنیم، برایشان کم بزنیم. از من خورا استفاده کرد که بیاد یک مقه زیگه بخوام خورا پرودکشن. خب بیاید که مول نشان بتویم که لب تقدیر خیلی زیباست. بختخوار خورا پرودکشن خوب یک کم بزنیم اول. سپاس از شما و خورا پرودکشن with our deepest appreciations صالحه وهاب واصل. Thank you for your tireless effort in poetry and other culture activities.
با افتخارشان کم بزنیم و زن میشه. ما فقط سوالی ها و ها با فامیلو و تنگیور هم اگر نفامیلیم اینا چی بودن برزی را میتو تشکر من از 30 سال هم زیاده مثلا زیاده که بودیم بر زمان خوب نیست دوستان هم بسیار موازی دوست دیدین هم بسیار جوانیستیم بسیار خوش هستم که امروز در محفل شرکت میکنم با وجودی که من اجارت و نکتگیف هم بر دستم پیداست من کجی گفتم که دست بسته نمیدونم سر زده ایچ لیکن من میکنم چطور شد گنگ سگور شدم و اومدم بلاخره بودم تبریک میکنم و اول زمان دستم که من هم یک شیرش یک چیزی برش جور کنیم کمی امیر از افان باشین که پیریوز انگلیس یادم نره که در وقت اونجا میبینم اگر اونجا ما که میبینم اونجا سام بسیار خراب است ولی یه طرف که ما برش یک کمپوز کردیم چو خمار می پر از آتش که فنا شوم ز شرار خویش گوهرم ز موج خیال او که چکم ز اشک غبار خویش چو خمار می پر از آتش که فنا شوم دلم به گوش دل نارسید
دل نارسید.